اونها بدانند ما شاید بعضی ها اشتباه لفظی توی مصاحبه هاشون در داخل کشور داشته باشند، ولی من به عنوان یه آدم مطلع این رو میگم که ما برای 10 سال جنگ با آمریکا آماده هستیم، حداقل 10 سال. همین گونه که داریم موشک‌هامون رو، پهپادهامون رو استفاده میکنیم که انبارهای ما، ذخایر ما پر مملو و لبریز سرریزه و داریم استفاده میکنیم، بلا فاصله داریم تو مراکز حساس توسط جوانان غیورمون، دانشمندانمون داریم تولید میکنیم. تولید داره میاد میره تو انبارها برای ذخیره. خب این از آمادگی نیروهای مسلح ما. در کنار اون جبهه مقاومته. شما ببینید الان عراق به میدان آمده، لبنان به میدان آمده، یمن برادر عزیزمون عبدالملک بدرالدین اعلام کردن ما دستمون روی ماشه است، هر وقت لازم شد به میدان خواهند اومد. ناوها بیان به منطقه، ما ناوها رو فراری دادیم. ناو رفت 1000 کیلومتری، ناو ابراهام لینکلن. دوباره طمع کرد، ترامپ گفتش که ناو میاد تا محموله‌های نفتی رو از تنگه هرمز عبور بده. ما ناو رو زدیم، دوباره برگشت به 1000 کیلومتری. خب ما منتظریم ناوهای اونها بیان به منطقه، هم ما و هم جبهه مقاومت و هم یمن آماده است که ناوهای اونها رو به قعر دریا بفرستیم.